سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب بشه. توی جلسات قبلی ما مسائل تئوری زیادی رو در مورد افتر افکت گفتیم و بیشتر به خود نرم افزار پرداختیم. الان میخوایم یه مقدار عملی ترش کنیم. البته فعلا نه پیشرفته، ولی گام به گام، که یه جورایی بعضی موقع‌ها یه مسائل پیشرفته رو آدم بگه باعث میشه که ایجاد سردرگمی کنه. پس ما پله به پله با هم میریم جلو. توی این قسمت میخوام یادتون بدیم توی نرم افزار افتر افکت لودینگ های ساده بسازید. لودینگ هایی که توی ویدیوها میتونید استفاده کنید برای زیبا سازی اونها. بریم با هم دیگه یه لودینگ ساده رو بسازیم. قبل از هر چیز ممنون میشم که همین الان ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید، چون ما آموزش های افتر افکت، آموزش ساخت انیمیشن، موشن گرافیک و از این قبیل آموزش ها رو توی کانالمون به صورت روزانه منتشر میکنیم. خب من نیو کامپوزیشن رو میزنم برای ساخت یک کامپ جدید. ابعادش در حال حاضر واقعا برام مهم نیست. اگر در مورد ابعاد و کامپوزیشن ستینگ چیزی نمیدونید، توی ویدیوهای قبل برید نگاه کنید توی همین پلی لیست، قطعاً به چیزای خوبی میرسید، چون کاملا آموزش داریم اینا رو. پس من میذارم همون 2280 در 720. رزولوشنش هم رو همون کوارتر. خب در مورد رزولوشن هم قبلا توضیح دادم. خب اینا اگه بذاریم روی فول هم فرقی نمیکنه توی رندر نهایی ما. این فقط چیزیه که باعث میشه اگر یکم کمتر بذاریمش، مثل الان حالت کوارتر، نرم افزارمون گیر نکنه. ولی خب یه مقدار اینجا با کیفیت کمتری میبینیم، ولی توی رندر تأثیری نداره. میخوایم چی کار کنیم؟ یه لودینگ میخوایم بسازیم با هم دیگه. بچه‌ها برای ساخت لودینگ روش‌های مختلفی وجود داره. خب ولی من الان یه مثالشو براتون میزنم که هم با نرم افزار آشناتون کنم بیشتر، هم یه لودینگ ساخته باشیم. من یک باکس اینجوری میسازم. خب برای لودینگم میام بالاتر میذارمش اینجا که بهتر بتونم ببینمش. و خب این باکس میبینید که فیل نداره. باکس اول من فیل نداره و اینو میبندم، کاری بهش ندارم دیگه. الان از همین خب یه دوپلیکیت میگیرم. برای دوپلیکیت گرفتن روی لایه وای میسم و کنترل دی رو میزنم. لایه بالایی رو کاری ندارم، میرم رو لایه پایینی، استروکش رو خاموش میکنم. بذارید یه لحظه لایه بالایی رو من خاموش کنم. ببینید من الان لایه بالایی رو اگر خاموش کنم، استروک این رو صفر کنم، دیگه چیزی نمیبینیم توی صحنه. ولی میام به جاش فیلش رو زیاد میکنم. میگم چی؟ میگم آقا فیلت بیاد چه رنگی باشه؟ مثلا یه همچین رنگی بذارید، مثلا من بذارم مثلا قرمز یا قرمز تندتر یا هر چیزی. خب این از این. الان اگر بالایی رو روشن کنم یه استروکم دورش میفته، به همین سادگی. خب من این استروک انداختم دورش. من میخوام لودینگ من خب از اینجا شروع بشه، بیاد این صفحه رو پر کنه، منتها توی همین نوار زمانی من. باید چیکار کنم؟ با استروک اصلا کاری ندارم دیگه. خب استروکی که باید سر جاش بمونه در هر صورت. و به جاش میام چیکار میکنم؟ میام با فیل کار دارم الان. بچه‌ها اگر بخوام فیل رو من الان قسمت پراپرتیاشو باز کنم، خب و بیام سراغ ترانسفورم، اسکیلش رو کم و زیاد که کنم، میاد اینجوری کم و زیاد میشه. خب این به درد ما نمیخوره. خودش هم از هر طرف بگیرم میبینید همین اتفاق میفته. باید چیکار کنیم؟ چجوری مدیریتش کنیم؟ خب یه سری میگن بیا اینو خاموشش کن، حالا از این طرف جمع کنی یا از این طرف، باز که نمیشه اینجوری که لودینگ نمیسازن. دوستان مشکل برمیگرده به انکر پوینت ما. این انکر پوینتی که اینجا برای ما داره این کار رو انجام میده. پن بیهایند رو که توی پرانتز هم میبینید نمیشه انکر پوینت، انتخابش میکنم، اینو میام میذارم این اول اینجا نقطه شروع خود من. برای اینی که این خیلی قشنگ بچسبه بدون اینکه حالا انقدر خودتون اذیت کنید بگیرید بکشید گوشه ها یا بغل، پلاگینی وجود داره که من پلاگینش رو حتما بهتون آموزش میدم. یه پلاگین خیلی خوب و رایگانه. خب انقدر این پلاگین ارزشمنده که واقعا تا 20% حداقل میتونم بگم سرعت کارتون رو میبره بالا. اسمش موشن 2. اگه دوست داشتید خودتون قبلش دانلود کنید. اگرم نه، من نحوه نصبش و نحوه کار کردن باش رو توی جلسات بعد آموزش میدم. فقط هم این کاربردش چیز خیلی کاربرد دیگه داره. خب من اینو گذاشتم اول، درسته؟ حالا که گذاشتمش اول، اگر این رو ببینید از بالا و پایین جمع کنم که دوباره همون داستان رو داریم، ولی اگر از این طرف جمع کنم تو اسکیل ببخشید، ولی اگر از این طرف جمع کنم میبینید میاد میچسبه به اول، و اگر بزنمش رو صفر باید ناپدید بشه. به همین سادگی.
حالا من اینو صفر کردم، میگم آقا توی قسمت اول ویدیوی من اینجا تو ثانیه مثلا ما چند ثانیه کلا 21 ثانیه مثلا، میگم اینجا اسکیل عزیز شما یک فریم به تعلق میگیره. خب و میام کجا میام توی فریم 20 ببخشید توی ثانیه 21 و در واقع آخرین فریم این ویدیویی که داریم میسازیم و این رو میگم آقا الان شما 100 شو. حالا ببینیم اگر پلی کنیم چه اتفاقی میفته. ببینید توی این بازه همزمان شروع میکنن با هم دیگه میرن جلو و مثلا بذارید من یکم رد کنم وقتتون زیاد گرفته نشه. این آخر باید با هم تموم شه و این یه لودینگیه که نشون میده ویدیوی ما چقدر زمان داره و چقدر از زمانش مونده. خب این یک تکنیک باحاله که باید حتما یادش بگیرید. منتها بهتر از این هم خب خیلی روش ها هست، مثلا کانتداون زدن، دیدید تایمر میندازه که اینا رو با استفاده از اسکریپت نویسی داخل نرم افزار فتوشاپ بهتون یاد میدیم، نگران هیچی نباشید. مثلا وقتی یه لایه باز میکنیم آلت رو نگه داریم روش کلیک کنیم، مثلا اینجا میتونید داخل اسکریپت بنویسید. خب و اینجا خیلی دیگه دستتون بازتر میشه. اوکی شد و دیگه شما محدودیت نداره. دوباره اگه آلت هم بگیرید و کلیک کنید دوباره اون صفحه اسکریپت نویسی میره. این یکی از قدرت‌های افتر افکت که توی نرم افزارهای دیگه دیده نمیشه. خب و این لودینگ رو ما ساختیم. حالا یه مدل لودینگ دیگه بهتون یاد بدم که اینم باز سطح آماتور، زیاد پیشرفته نیست ولی خب خیلی کارتون رو راه میندازه برای خیلی کارا. من میام این دوتا رو میبندم، مثلا دیگه کاری باشون ندارم. خب یک الیپس اینجا میارم. خب این الیپس رو با نگه داشتن شیفت میکشم. دقت کنید حتما با نگه داشتن شیفت. خب یه چیز داره، انکر پوینت داره. اینم انکر پوینت رو تقریبا میذاریم وسط. گفتم حالا انکر پوینت رو که کار باش رو بهتون یاد میدم. ببینید اولا اگر شیفت رو نگه دارین سعی میکنه بچسبه به یه جاهایی، نکنید یکم مرتب حرکت میکنه و روی یه خط حساب. ولی من الان فقط میخوام حالا بذار چشمی خودم تنظیمش کنم تا بعداً اون اسکریپت رو براتون آموزش بدم. اینو گذاشتم اینجا، درسته؟ رو حالت انتخاب باشه، انکر پوینت هم انتخاب نباشه، روی حالت سلکشن تول باشه. میتونید وی رو بزنید از روی کیبورد. خب من الان وی رو نمیزنم، دلیلش اینه که نرم افزار ضبط من هر آن امکان داره من هر دکمه اشتباهی روی کیبورد بزنم یا متوقفش یا یه بلای سرش بیاد. به خاطر من از میانبرها استفاده نمیکنم طول ضبط. فیل کالر رو میخوایم چیکارش کنیم؟ میخوایم کلا رنگش رو از بین ببریم. ببینید اگر رو این کلیک کنید میگه آقا رنگ رو تغییر بده، ولی اگر رو اسمش کلیک کنید فیل، میتونید اینجا بیاید نان رو بزنید و اوکی دیگه ما اصلا فیل نداریم. این رو سایزش رو میکنم 10 استروک رو. استروک که من الان سایزش 10. رنگش رو هر رنگی که دوست داشته باشم میتونم بذارم. مثلا من میگم مثلا این رنگی باشه، اوکی، یا مثلا این رنگی باشه، این حدود رنگی. خب الان خیلی ساده میتونم اینجا ببینمش. من به خاطر اینکه بهترم دید داشته باشم، خب سر صدای ماشین و موتور میاسخیم کنم، به خاطر اینکه بهتر دید داشته باشم این رو حالتشو میذارم روی 7 مثلا. خب یکم کیفیتش میره بالاتر داخل صفحه‌ای که داریم میبینیم. خب میخوام چیکار کنم؟ میخوام این استروک دور حرکت کنه. دیگه کاری نه به فیل داریم نه چیزی. اینو رو حالت قبلی هم میتونستیم انجام بدیم اما تو خوشگل نمیشد. من می‌خواستم چیز بهتر باشه. دیدید نرم افزارهای ویندوزی یا نرم افزارهای گوشی لودینگی دارن، هی لود میشه. این برای این نیست که تا آخر بره. این لودینگی که داره لود میکنه یه چیزی بعد از بین میاد. توی موشن گرافیک خیلی میتونید از استفاده کنید. چیکار میکنیم؟ توی اتریبیوت ها اینجا رو که باز میکنید داخل همون لایه یک گزینه داریم به اسم اد رو که بزنید گزینه‌های مختلف اینجا برای شما وجود داره. من میرم سراغ گزینه تریم پث. این رو که بزنم یک سری اتریبیوت دیگه به من میده، خب که میتونم روش مانو بدم. گزینه‌های مختلفی داره. استارت رو که اگر استارت یا اند رو دستکاری کنم میگه از شروع برگرده یا از پایان. استارت رو بزنم از شروع برمیگرده. اگر اند رو دستکاری کنم از اند. فرقی نداره. ببخشید. من میام چیکار میکنم؟ میگم یه مقداری ازش بذار، خب و اینجا خوبه، اینجا اوکیه به نظر من. خب حالا میخوام انیمیتش کنم. چجوری؟ آفستش رو انیمیت میکنم. بچه‌ها نگاه کنید، آفست اینو حرکت میده دیگه، جاش رو میبینید آفستش تغییر میکنه. من این همون صفرش میکنم. خب میام میگم که آقا آفست عزیز من اینجا شما
چیز شو انیمیت شو، به قولی معروف کی فریم بعد میذارم، میگم تا فریم 4 دیگه نمیام اینو انیمیت کنم، میگم 5 دور کامل بزن. میبینید این چیه؟ این وقتی میرسه به 300 و نگاه کنید دقیقاً 360 درجه یه دور میزن، حالا شد 6 دور. میبینید؟ پس میگم 5 دور تا اینجا بزن. من اینو پلی کنم، خب تا اینجا مثلا، خب بعد میگم حالا از اینجا تا فریم مثلا تا ثانیه 12 بشو 55 دور. خب نگاه کن، احتمال داره سرعت بیشتر نگاه کنید، ببینید سرعت بیشتر شد. حالا نمیگم تا ثانیه 12، تا ثانیه 6 هم کافیه. خب از ثانیه 6 تا ثانیه مثلا 7، خب تو از 55 بشو 56 مثلا. ببینید لودینگو دیدین کند و تند میشه اون تو شرایط دیگه. نگاه کنید این الان یه سرعت نرمال، اینجا یکم تند شد داره با سرعت خوب حرکت میکنه، اینجا یکم کند شد. خب و بذارید من اینو یکم مانورش رو بیشتر کنم، اینجا نکنید، اینجا ببینید الان بهتره. خب الان یکم کند شد و دوباره از اینجا تا فریم 12 میگم که بشو 75. خب نکنید اینجا دوباره یکم سرعتش تغییر میکنه. به همین سادگی شما میتونید یه لودینگ داشته باشید که خیلی قشنگ بتونید مدیریتش کنید. حالا توی همین لودینگ، خب توی چند جلسه آینده بهتون یاد میدم که کانت داون هم بذارید، یعنی یک تایمر که تایمر شروع کنه کم و زیاد شدن و خیلی زیباتر میکنه کارو. حالا اگه ما بخوایم یه افکتی هم به این بدیم که خوشگل تر بشه، بعد چیکار کنیم؟ بچه‌ها یادتون باشه توی تب افکت وقتی کلیک میکنید توی نرم افزار افتر افکت یه مقدار همیشه اولش امکان داره شما رو گیر بندازه. میبینید این توی نرم افزار افتر افکت یه چیز طبیعیه، اصلا تو فکرش ابدا نرید که مثلا سیستمم مشکل داره و چیزا. افتر افکت انقدر سنگینه همیشه این قسمت پلاگین ها یا افکت و پریستاش این مشکلات رو داره. شما گلو رو سرچ میکنید، گلو افکت رو میارید و تست میکنید. خب میارید میندازید روی این، به همین سادگی لبه ها نورانی شد. میبینید به همین سادگی لبه ها نورانی شد. من میگم از همین نور خودش بگیر. خب کالر ای و بی جفتش از نور خودش میدم و یه مقداری شروع میکنم این گلوه رو زیادترش کردن. میبینید چقدر خوشگل شد. الان اگر کنه حالت گلو رو شما دارید خیلی خوشگل میبینید. یکم ببینم من نورش رو بیشتر کنم، اینتنسیتی اون چیزاش هم دستکاری کنم. الان یه نور خیلی خوشگل داره پخش میکنه و میبینید خیلی لودینگ زیباتر و جذابتری داره ما تحویل میده. این تا اینجای کار دوستان عزیز. توی جلسات بعد نکات خیلی خیلی حرفه‌ای‌تری رو بهتون آموزش میدم. فقط بازم تاکید میکنم ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. تا درودی دیگر، بدرود.